یه دیفن کامیلای بدحال به دست من رسیده که دیگه ازش قطع امید کردن، اما امروز قراره با همدیگه یه جون دوباره بهش بدیم و بعد بهتون بگم این گیاه کلکسیون کاملی از آفات و بیماریه. بریم تا ادامه ویدیو هم آفاتو بهتون معرفی کنم، هم بیماریشو، و در نهایت احیاش کنیم. خب قبل از این که بخوایم بریم سراغ آفات و بیماری و احیاش، یه موردی در مورد دیفن بهتون بگم. دیفن کامیلا با دیفن باخیا از لحاظ شرط نگهداری اونقدری با هم دیگه فرق ندارن، فقط یه سری جزئیاتشون فرق داره. دیفن کامیلا با دیفن باخیا اگر بخوایم مقایسه کنین، این گیاه ابلقه و سبزینگی کمتری داره. کلا گیاهایی که سبزینگیشون کمتره نیاز نوری بالاتری دارن و مقاومتشون نسبت به آفات و بیماری کمتره و باید خیلی بیشتر حواستون به این گیاه باشه. اگر اونقدر تجربه نگهداری تو گل گیاه رو ندارین و دنبال یه گیاه مقاوم ترین، میتونین دیفن باخیا رو تهیه کنین. البته که دیفن کامیلا، البته خیلی بهش دیفن کاملیا هم میگن اما دیفن کامیلاست، برگای قشنگتری داره، رنگ برگاش قشنگتره. اگر هم در مورد شرایط نگهداری دیفن باخیا میخواین بدونین، قبلا یه پست براتون گذاشتم، میتونین ببینین. هیچ فرقی با این نداره، فقط گفتم نیاز نوریش بیشتره و کود 320 و آهن احتیاج نیست برای این گیاه استفاده کنین. خب بیاین بریم سر آفات و بیماری این گیاه. این گیاه درگیر بیماری قارچی بوده، اونم خیلی شدید، چند تا برگ از دست داده و خب الان کنترل شده. بیماری قارچی چه شکلیه؟ بیماری قارچی این شکلیه که کل برگا یه حالت قهوه‌ای و زرد رنگ میگیره و حالت کشتانی داره، هی پیشروی میکنه، 2 تا 3 تا 4 تا برگو همین شکلی درگیر میکنه و در نهایت گیاه از بین میره. اینم اثرات بیماری قارچیه که این شکلی پیشروی کرده اما الان خشکه. این یعنی این که بیماری قارچی کنترل شده، ولی این حالت که حاله زرد رو این شکلی کل برگو داره درگیر میکنه، این اثرات بیماری قارچیه، اما بقیه برگا دیگه درگیر نیست و خیلی کمتر درگیر شده. اما دومین چیزی که این گیاه به شدت درگیرشه شپشک آردالوده. من ندیدم گیاهی که اینقدر درگیر شپشک باشه. کل برگا یه حالت پنبه‌ای مانند داره، سفید رنگ داره، روی برگا زیر برگا رو درگیر کرده که بهتون میگم توی این مواقع که گیاه این شکلی درگیر شپشک آردالوده باید چه کاری انجام بدیم. این 2 تا مشکل اساسی و این گیاه داره. بماند که خاکش خوب نیست، احتمالاً داخل خاکش کرم و هزار پا و این چیزا وجود داشته باشه، خاکش خاک برگ، همه اینا به کنار. ولی این گیاه بهتون گفتم مراقبت زیادی میخواد. فکر میکنم اول درگیر شپشک آردالود شده، این شپشک گیاهو ضعیف کرده و گیاه در برابر بیماری هم ضعیف و ضعیفتر شده. همین شکلی این 2 تا به جون گیاه بیافته دیگه کارش تمومه. دیگه بریم همه چیزو به صورت عملی بهتون نشون بدم. فقط قبلش مطمئنم بعد از اینکه بخوام این گیاهو احیا کنم گلخونه منفجر میشه، پس برای انرژی دادن به من و حمایت از من این ویدیو رو لایک کنین، برای کسایی که از گل گیاه نگهداری میکنن هم بفرستین. اولین کاری که باید انجام داد اینه که تمام این قسمت ها شسته بشه، یعنی شپشک ها کامل از بین بره. من برم این گیاه تو اولین مرحله بشورم و برگردم. خب من رفتم کامل برگاشو شستم، خیلی بهتر شد. سعی کردم آفت‌ها رو تا جایی که میشه به صورت فیزیکی حذف کنم و الان دیگه هیچ شپشکی من روش نمیبینم. خب بریم گیاهو از داخل خاک در بیاریم ببینیم وضعیتش چجوریه. اینم از خاک برگ که بهتون میگم استفاده نکنین، آخر عاقبت گیاه ها همین میشه. حالا چون گیاه خاک خوبی نداشته باید تمام اون خاک بد رو از اطراف ریشه ها جدا کنیم. اگر گیاه ریشه های پوسیده داشت باید تمام قسمت های پوسیده رو جدا کنین، اما این گیاه ریشه هاش سالم بود و فقط خاک اطراف ریشه رو جدا کردم. خب الان گیاه ریشه داشت. این پاجوشایی که زدم چون خیلی کوچیکه احتمال اینکه بعد از انتقال خراب بشه هست، پس فعلا کاریش ندارم، میذارم کنار گیاه مادر یک کمی بالا بیاد و الان خاکشو با خاک خوب عوض میکنم و بهش رسیدگی میکنیم ببینیم چه اتفاقی براش میفته. خب من رفتم ریشه ها رو یک کمی شستم، یک کمی برگا رو شستم دیگه، هرچی که شپشک داشت از بین رفت.
و الان برای محکم کاری بهتره یک کمی آمینو اسید به ریشه ها اسپری بشه. اگر ریشه ها پوسیده بود الان شما باید قارچ اسپری کنید در یه حدی که تنشش رو بگیره کافیه. من داخل این گلدون میکارم. خب حالا الان گیاه داخل این کاشته شد. الان چیزی که اینجا خیلی مهمه استفاده از یه آمینو اسید خوب کامل. کل برگا باید اسپری بشه چون گیاه کلی تنش دیده. اینم از روش احیای دیفنکامیدا. فقط ببینید چقدر خوب شد، ولی پروسه احیاش خیلی سخت بود. شما خیلی از قسمت ها رو ندیدین. این گیاه به شدت درگیر شپشک آردال بود. حتی این قسمت ها، حتی لای برگ جدید افتضاح بود. من فکر کنم کمتر گیاهی رو دیده بودم که اینقدر درگیر شپشک باشه و خب این گیاه بود. کامل تمام برگا رو شستم و آمینو اسید اسپری کردم. آمینو اسید توی این شرایط خیلی واجبه، واجبتر از همه چیز. روی برگ کامل باید اسپری میشد. بعید میدونم که با حذف فیزیکی این حجم از شپشک از بین بره. پس حدوداً 3-4 روز بعد همیشه که به صورت فیزیکی تمیزش میکنم، اما 3-4 روز بعد دیگه دوره سمپاشی رو شروع میکنم. با سم کنفیدور کامل کل برگا رو سمپاشی میکنم که دیگه کلا این شپشک ریشه کنشه. این شرایط خیلی مهمه که به گیاه تنش وارد نشه. پس این گیاه رو یه جایی بذارین که تنش دمایی نداشته باشه. یه جزیره کامل براش درست کنین که رطوبت براش فراهم بشه. همش برگا رو پاک کنین. سعی کنین شپشک خیلی زیاد نشه. تا دیدین 1-2 تا هست با دستمال پاکش کنین تا برسه به سمپاشی. خب الان چند روز از احیای این گیاه گذشته. این جدیده، این قشنگ اومده بالا، این قسمت باز رشد داشته. کلا حالش خیلی خوبه. از خود گیاه هم براتون بگم، این برگشه که این شکلیه. این جوونش کلی بزرگ شده و خود گیاه هم مثلا شپشکی روش ندیدم. فعلا که حالش خیلی خوبه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه، ازش استفاده کنین. من همیشه داخل کانالم از شرایط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.